من فدای یک نخ چادر نمازت مادرم. من فدای یک نخ چادر نمازت مادرم. من فدای لحظه راز و نیازت مادرم. مادرم زیباترین موجود خلقت بوده ای، اسوه شیرین زبانی و محبت بوده ای. مادرم ای انعکاس از جلوه پروردگار، مادرم ای انعکاس از جلوه پروردگار، دائما خندان بمانی در تمام روزگار. مادرم بس مهربان و با صفا و خاص هست، همچو گلهای شمیم و ارغوان و یاس هست. مادرم یک هدیه است از سوی رب العالمین، جای او در آسمان است آمده روی زمین. مادر ای زیباترین نام در زمین و آسمان، هیچ کس مانند تو نیست با صفا و مهربان. کاش میشد روی ابر آسمان این را نوشت: مادرم، هر دو جهانم با تو میگردد بهشت. مرا اندر دعاهایت نکن مادر فراموشم، بدون تو فقیرم من، غریبستم و درویشم. نه اندر فکر تاج هستم نه هم چوکی و یا تختم، همین که دارمت خدا را شکر خوشبختم.